از سال 2011 این جانب این مؤسسه با این گونه خوانندگان کار و فعالیت میکنند. از روی استراتژی، از روی نظامنامه، از روی تمام حجت هایی که از جانب وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان، از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان پیشنهاد گردیده است، عملی گردیده ایستاده است و تا امروز آموزگاران مؤسسه با این گونه خوانندگان فعالیت خوب نشان داده ایستادند. هرچند که دشوار هم باشد با این خوانندگان کار و فعالیت کردن، آموزگاران کوشش به خرج داده ایستادند که از عهده همین برآیند، چون که این آسان نیست در بین خوانندگانی که سالم هستند، خوانندگان امکانیت محدود داشته اشتراک میکنند. آموزگاران در علاهیدگی در عمومی درس‌های خودشان را می‌گذرانند و آن چیزهایی که مثال برای خوانندگان هست، برای خوانندگان امکانیت محدود داشته هست، در علاهیدگی با والدینان هم صحبت ها می‌شوند، با خودی خواننده کارهای انفرادی می‌گذرانند. در مؤسسه تعلیمی ما از سال 2011 که فعالیت رشد اینکلوزیوی برآمده شده است، در مؤسسه ما یک صنف علاهیده که مخصوصا برای همین گونه خوانندگان است، رشد اینکلوزیو تشکیل کرده شده است و این صنفخانه، یعنی صنفخانه علاهیده که رشد اینکلوزیو است، خوانندگان را تا سطح مؤسسوی آماده می کند و بعد از آن هم مثال والدین آمده با در صنف ریسورسی با آموزگاران مخصوص با خوانندگان کارهای انفرادی می‌گذرانند و آموزگاران می توانند در رفت درس، خوانندگانی که امکانیتشان محدود است و سطح سالمیشان وزنین‌تر است، می توانند سطح تنفسیشان را بیشتر کنند. به خاطر چی؟ به خاطر که کودکی هست که در یک جا امکانیت ششتن ندارد. کودکی هست که مثال خلل میرساند است، آنها را ما می توانیم آنها را برآورده از صنف یک بار دور زنانیم و کودک کمتر آرامتر می شود و آمده باز در درسش را ادامه می دهد. در مؤسسه ما این گونه خوانندگان بیش از 37 نفر تحصیل میکنند که همون خوانندگان چی از حدود مؤسسه باشد، چی از گرد و اطراف دیگر مؤسسه ها باشد، آمده در مؤسسه ما تحصیل کرده ایستادند و در برابر این از صنف 1 تا صنف 11 هست خوانندگانی که دارای امکانیت محدود داشته هستند. همونها در رفت کار آموزگار تجربه خودش را میگیرد. در این حاجت به آموزگار رو یاد دادن، حاجت به آموزگار رو نشان دادن نیست، چون که هر یک آموزگار از تجربه کاری خودش با کودک کار میکند و میتواند که آموزگار در تمام سمت ها، چی وی کودکی سالم است، چی وی کودکی امکانیت محدود داشته است، وی باید از همون مشکلات برآید و باید همون کودک را به خودش جلب کند که کودک باید به آموزگار طور رفتار نمایند که آنها باید همچون پدر و پسر باشند، باید همچون مادر و پسر باشند یا که مادر و دختر باشند. این بی‌واسطه است. من همین قش رو گفتنی هستم که در مؤسسه‌ای که من فعالیت میکردم، در مؤسسه تحصیلات میانه رقم 24، این گونه کودکان نیز در همون جا بودند، فعالیت داشتند و تا حاضر هم این گونه کودک ها در همون جا تحصیل میکنند و نظر به دیگر مؤسسات دیده در مؤسسه تعلیمی ما بیشتر کودک های امکانیت محدود داشته هستند، چون که این وظیفه هر یک آموزگار است.
این وظیفه هر یک ماموریت مؤسسه است. نوابسته وی چگونه کودک است. وی باید تحصیل را از خود کند، وی باید تحصیل گیرد، وی باید دانش گیرد. نوابسته وی چگونه کودک است. به همین خاطر کودکان در اینجا باید که یگان وی نداشته باشند. چی میگن؟ کودکان باید یگان مانعگی نداشته باشند. باید کودک را ما طوری قبول کنیم که کودک حس نکند که او بیمار است، کودک حس نکند که او معیوب است. این چیز را باید کودک حس نکند. ما بعضی موردها میبینیم این چیزها رو که مثال والدین صد راهی کودک میشوند که مثال این بیمار است، این کمبودی دارد، به همین خاطر من آوردم. این چیز صد راه یگان کس شده نمیتواند. کودک وقتی که به سن مکتبی آمد باید کودک تحصیلش را گیرد. باید کودک آمده در بین جامعه باید وی راست باشد. وی هم یک عضو آن همون جامعه است. آموزگار وظیفه‌اش است که وی را تربیت کند، وی را دانش دهد، وی را باید در جامعه تیار کند. باید در تمام مؤسسه هایی که امروز ارزی وجود دارد، چی وی مؤسسه اساسی است، چی مؤسسه تعلیمی میانه و عمومی است، چی گیمنازیا و لیسه هست، باید همین چیز در مؤسسه ها جاری شود. کودکی که به سن مکتبی رسید و نوابسته و معیوب است، سالم است و باید به تحصیل گرفته شود. نوابسته و در کدام منطقه قرار دارد، نوابسته و در کدام محیط قرار دارد.